شورایی رو، امام هم شورایی رو خیلی تمایل نداشتن هیچ وقت. فردم ما گفتیم ما فردی رو نداریم الان که مطرح بکنیم تو جامعه، چون ما فرضمون بر مرجعیت بود و با همون مسائل بود. اما فرمودن چرا ندارید آقای خامنه‌ای؟ آیت الله خامنه‌ای حاضر به پذیرش این مسئولیت سنگین نمیشه. در این حال آیت الله خامنه‌ای به جایگاه رفیع امام در نزد عوام و خواص نیز مینگریست. باید خون گریست بر جامعه اسلامی که حتی احتمال کسی مثل بنده در او مطرح بشه. حالا اینی که من نمیخوام درباره این صحبت کنم. سنت بزرگان دین و علمای خود ساخته در طی قرن‌های گذشته این بود که تا جایی که ممکن است از قبول سمت مرجعیت و زعامت پرهیز کنند. قبلا خدمت آقای هاشمی هم گفتم در یکی دو هفته قبل از این که همین قضیه مطرح بود و ایشون فرمودن، من جدا به ایشون گفتم من قاطعاً چنین چیزی رو قبول نخواهم کرد. من نه از لحاظ قانون اساسی و نه از لحاظ شرعی برای بسیاری از آقایون حرفم حجیت حرف رهبر رو نداره. این چه رهبری خواهد؟ اجازه بفرمایید. از لحاظ شرعی هم حجیت قول رهبر در صورتی است که اون کسی که میخواد به حرف او عمل کنه او رو فقیه و صاحب نظر در امور دین بدونه. خب الان تو همین جلسه چند نفر از آقایون اومدن صحبت کردن، تصریح کردن که بنده صاحب نظر نیستم. این چطور همین آقای آذری که اسم بنده اول بار آوردن تو این جلسه، بنده اگر حکم بکنم ایشون قبول خواهند کرد؟ قطعا قبول نمی‌کنن. آخر نه آخه امام به نظر می رسید که این پاسخ صریح و روشن آقای آذری قمی حجت را برای آیت الله خامنه‌ای در قبول وظیفه رهبری تمام کرد. افرادی اینجا عقیده ندارند که جناب عالی فقیه هست، عقیده ندارند، ولی توی این خبرگان همه عقیده دارند که افرادی صاحب نظر هستند. در واقع مردم با رأی خود به اعضای مجلس خبرگان پیشاپیش از نظر شرعی و قانونی آنان را نایب خود برای انتخاب رهبری دانسته بودند و قانون اساسی نیز روی همین سازوکار تأکید کرده بود. من به هر حال مخالفم. با این حال بار مسئولیت سنگین بود و آیت الله خامنه‌ای مجددا مخالفت خود را اعلام کرد. آیت الله خامنه‌ای با همان حالت مخالفت به جایگاه خود برگشت. خیلی خوب، حالا ما رأی میگیریم دیگه، بحثم نمی‌کنیم. آیانی که برای رهبری آیت الله خامنه‌ای رأی‌گیری انجام شد. جناب آقای خامنه‌ای تا رفراندوم، البته این موقت دائمی نیست، تا اون موقع موافق هستند قیام بفرمایید. بشمارید. موقت گفتم تا نتیجه رأی‌گیری از فضای کلی جلسه مشخص بود. بیستید بشماریم، این عدد باید روشن باشه. با خودمون رأی آوردن یه مقداری هم بیشتر از 2/3. بسیار خوب. با پایان رأی‌گیری آیت الله خامنه‌ای تا اتمام بازنگری قانون اساسی رهبری کشور را به عهده می‌گرفتند.